مادر تو رو خدا بسته. باشه برای اینکه نوه داشته باشی میخوای من ازدواج کنم، قبول. اما حداقل این آدمایی که میگیو ببین، اونا اصلا هیچ جوره طرز فکرشون به ما نمیخوره. من اصلا نمیدونم دختره کیه، چیه، چی کاره است. چی داری میگی سلمان؟ زوها دانشگاه رفته، بیشتر از مینا درس خونده. قبول دارم اونا اونقدر پولدار نیستن، اما این دلیل نمیشه آدمایی که پولدار نیستن تحصیلات نداشته باشن. باشه اون دختر دانشگاه رفته، قبول، اما خانواده‌شو که نتونسته عوض کنه. وضع اجتماعیشونو ببین. به این فکر نکردی که میتونن با ما سازگار بشن یا نه؟ کسی که شرایطش خوبه دخترشو اینجوری شوهر نمیده. تو انگار حواست نیست یه مرد متأهلی. رو هر دختری که دست گذاشتم جواب رد بهم دادن، چون که نمیخواستن دخترشون زن دوم بشه. خیلیاشون میگفتن باید زن اولشو طلاق بده تا موافقت کنیم. خیلیاشونم تو چشام نگاه میکردن و میگفتن چون مینا نمیتونه براتون نوه بیاره. مادر بس کن. بسه. اصلا دلم نمیخواد حرفای مردمو برام تکرار کنی. پس خوب گوش کن ببین چی بهت میگم. هر دختری که زن دومت باشه باید به اندازه مینا بهش اهمیت بدی. من به هر کس به اندازه‌ای که حقشه اهمیت میدم. ببین سلمان، اگه بخوای اینطوری فقط فکر و ذکرت پیش مینا باشه نمیتونی بینشون عدالت برقرار کنی، و اگه ناعدالتی کنی هیچ کس تو این خونه نمیتونه خوشحال باشه، نه زن اول و نه زن دومت، نه تو و نه ما. مامان، محض رضای خدا این قضیه ازدواج رو تموم کن. اگه موضوع فقط اهمیت دادن منه که باید این قضیه رو فراموش کنی. گوش کن سلمان، ممکنه تو بچه دوست نداشته باشی و برات مهم نباشه، اما برای من و پدرت خیلی مهمه که این خانواده یه وارث داشته باشه. باید بالغانه رفتار کنی. چرا فکر میکنی بچه تو زندگی اهمیت نداره؟ به این فکر کن. اگه قبول کنی دوباره ازدواج کنی میتونی بچه دار بشی، اما اگه قبول نکنی ازدواج کنی من و پدرت بدونه که نوامونو ببینیم از دنیا میریم. قبول کن مینا نمیتونه مادر شه. به حرفم خوب فکر کن. آفاق عزیزم صبور باش، خواهش میکنم صبور باش. چقدر دیگه باید صبور باشم مادر من ها؟ واقعا دیگه تحملم تموم شده. عزیزم هیچ وقت یادت نره ما شیطان رو با خودمون دشمن کردیم. پدرت شیطانه، باید خودمون رو از دستش نجات بدیم و صبور باشیم. اون خیلی لجبازه، خیلی لجبازه. پدرت هیچ وقت از هیچ بیرحمی علیه ما دریغ نمیکنه، اما تو باید همیشه جلوی اون از خودت دفاع کنی عزیزم. مادر جان دارین اشتباه میکنین. من میخوام هر طور شده باش روبرو بشم. پدرتون تا امروز زندگی شما رو جهنمی کرده، نباید از این به بعد خودتون زندگیتون رو جهنمی کنی. اون پدرتونه اما از درون یه شیطانه. فقط در یه حالت میتونین علیه پدرتون بجنگی، اونم اینه که به خدا واگذارش کنین. هر کاری میکنین فقط خلاف فرمان خدا کاری نکنین. خدا بزرگ خواهر، به طرز فکرتون افتخار میکنم. آفرین. این خونه کیه؟ این خونه مال کیه ها؟ برادر آفاق، راستش ما توی شرایطی نبودیم که پول اجاره خونه رو بدیم. خب این خونه ایه که پدر الن بهمون داده. سلام علیکم. علیکم السلام. پس بالاخره اومدی. آفاق عزیزم، تو خیلی شجاعی، با حریف بدجنسی روبرو شدی. انشالله برنده میشی. تا هر وقت بخوای میتونی اینجا بمونی. داشتم به الین میگفتم اینجا خونه خودشه، شما هم اینجا راحت باشین. خواهش میکنم. خب الین عزیزم، مراقب همه باش. خونه خودتونه. خدا نگهدار. آره درست میگین.
اما حالا چرا اینقدر عجله دارین؟ راستش خواهر موضوع اینه که پدر زها توی جده مشغول کار و کارگریه. 10 این ماه میخواد برگرده خونه. داره بعد از 2 سال برمیگرده خونه. نمیشه که 2 سال دیگه منتظر بمونیم. پدر زها همیشه میگفت من خودم میخوام دخترم و شوهر بدم. موضوع همینه. منم که حریفش نمیشم. به چی فکر میکنی؟ جهیزیه‌ش هم که خدا رو شکر کامله. خیلی چیزا هم از جده سفارش دادیم. داشتم فکر میکردم که عصر پاشم برم نمایشگاه یه ماشین ببینم. اصلا درباره جهیزیه حرف نزن. اونا ازتون چیزی نمیخوان. خونشون کامله. جهیزیه‌تون رو کجا میخواید بذارید؟ من نگرانم چجوری وادارشون کنم با این سرعت موافقت کنم. چی داری میگی برای خودت؟ هر 2 تا خانواده همو دیدن و از همم خوششون اومده ها؟ اونا هم که اعتراضی ندارن. مراسم ازدواجم که به تصمیم اونا قرار ساده برگزار بشه، کلی زمان دارن که مقدمات ازدواج رو فراهم کنن دیگه. خیلی خوب باشه، میرم باهاشون حرف میزنم. آره باهاشون حرف بزن. چرا نشستی؟ برو. اینجا منتظر پذیرایی نباش. اینجا خبری نیست. وقت نماز پاشو. باشه من رفتم. خداحافظ. زوها، چایی که برای این درست کردی رو بیار برای خودم. گورشو گم کرد. به نظر من مشکلی نداره. من که اعتراضی ندارم. فکر نمی کنم الان که خواستگاری نهایی شده دیگه مشکلی وجود داشته باشه. اگه پدر دختره میخواد که توی ازدواج دخترش حضور داشته باشه دیگه جای اعتراضی نمیمونه. چرا اینا رو از من میپرسی؟ تو پدر دامادی، پس از کی بپرسم؟ سلمان تو بگو، مراسم ازدواج رو بندازیم یک شنبه هفته آینده خوبه؟ اینطوری 10 روز وقت داریم، کارامون عجله‌ای نمیشه. نظرت چیه؟ هر وقت باشه از نظر من خوب نیست. ببینش، ازش بپرس حالا که اینطوره چی از نظرش درسته. کاملا داره دیوونه میشه. چرا به پسرت هیچی نمیگی تو؟ همه نمیفهمن، فقط تو درست و غلط رو میفهمی. خدای من، اینم داره سرزنشم میکنه. آفاق، یکم استراحت کن. توی این خونه حالم خوب نیست عایشه. حس میکنم به بقیه وابسته شدیم. این برامون یه آزمایش آفاق. آزمایش نیست عایشه، این مجازاته. من النازو آواره کردم. حالا ببین، حالا کل خانواده‌ام آواره شده. میبینی؟ فکر کنم الناز نفرینم کرده. نه آفاق، خودت میدونی که اون اینجوری نیست. من رفتارم خیلی باهاش اشتباه بود. آفاق تو میتونی. سعی کن همه جا رو دنبال الناز بگردی. بخوای نخوای اون هنوز زنته. شایدم اگه بیشتر صبر کنی. چی؟ تو باید الناز رو طلاق بدی آفاق. چی داری میگی؟ اگه 3 بار بگی طلاق، خود به خود طلاق جاری میشه. آره آفاق میدونم، اما اگه شوهر 1 بار زنش رو طلاق بده، بعد از گذشتن 1 ماه اگه بر نگردن پیش هم، طلاق دوم خود به خود اتفاق میفته و ماه بعدش هم طلاق 3 اتفاق میفته. بعد همه چی تموم میشه آفاق. لطفاً نذار اینجوری بشه. اینجوری همه چی نابود میشه. الناز کم کم وضعیتت داره بهتر میشه.
مگه من چی کار کردم؟ چرا آوردنم اینجا؟ یادته بهت حبس ابد داده بودن؟ اما تو بیگناه بودی. به خاطر همین شرایط روحیت به هم ریخت. اما الان خیلی بهتر از قبل شدی. خب پس یعنی الان باید برگردم زندان؟ نه، نمیذارم برگردی زندان. تو کی هستی؟ من دوستتم، حامی تو هم و وکیلتم هستم. راستش من مسئول یه انجمن حقوق زنانم. وقتی درباره تو شنیدم خواستم که ازت حمایت کنم. من هر کاری کردم از روی عمد نبوده. میتونی منو نجات بدی؟ آره الناز، نجاتت میدم. نمیذارم اتفاقی بیفته. منتظر بودم بهتر بشی و حالا خدا رو شکر نه تنها بهتر شدی که کاملا خوب شدی. حالا دوباره پرونده‌تو میبرم دادگاه. ممنونم. هر جور شده میخوام اون پرونده فردا صبح رو میزم باشه. همین که گفتم. آره باشه. قربان این خانم اومدن شما رو ببینن. سلام علیکم، شما محمود احمد هستین؟ بله. راستش من اومدم واسه یه مراسم دعوتتون کنم. این بروشورمونه و این کارت دعوت. آقای محمود احمد، ما یه انجمن مرتبط با بیماری‌های روانی داریم و یه کارگاه هم برگزار می‌کنیم. توش به بقیه میگیم چجوری با افرادی که مشکل روانی دارن و وضعیت خوبی ندارن رفتار کنن. ازتون درخواست دارم به عنوان مهمان ویژه به کارگاهمون بیاین و با حضورتون ما رو مفتخر کنین. باشه حتما. خوبه. یه کاری کن، یه چک 5 لک روپیه‌ای بهشون بده. خیلی از لطفتون ممنونم آقا، خیلی ممنونم. امیدوارم به زودی ببینمتون. انشالله. امیدوارم زود ببینمتون. خدا نگهدار. بفرمایید خانم. فقط لطفاً هیچی ازم نپرس. داستان من پر از غصه است. میخوام همه چیزو فراموش کنم. فقط میخوام دخترم یادم باشه و تا ابد پیشم بمونه. ببین الناز، ممکنه اگه من باهاش حرف بزنم یا بتونم ببینمش مشکل تو رو حل کنم. نمیخوام مشکلم حل بشه. الناز، بدون شوهرت زندگی کامل نیست. من زندگیم کامله. دخترم و کنارم دارم. هیچ چیز دیگه ای نمیخوام. آروم باش. بله پدر، صدام کردین، کارم داشتین؟ آره عزیزم، بیا بشین بیا. مینا عزیزم، میدونی که هر اتفاقی که بیفته ما هیچ کدوممون قلباً باهاش موافق نیستیم. خب اوضاع جوری پیش رفت که متاسفانه خب هیچ چیز خوبی پیش نمیاد. حداقل تو اینطوری میتونی حس مادر شدن رو تجربه کنی. اگر حس همسر بودنی باقی بمونه پدر جون. عزیزم، من بهت این قولو میدم که تو با هیچ نوع بی‌عدالتی روبرو نمیشی عزیزم. اصلا سلمان آدمی نیست که بخواد این کارو بکنه. اون تو رو خیلی دوست داره. به هیچ عنوان نمیذاره که در حقت بی‌عدالتی بشه عزیزم. شما میتونین خیالم رو راحت کنین پدر، اما من همیشه به اقبال بدم مطمئنم. انشالله همه چیز درست میشه عزیزم.
خیلی اختلاس پیش اومده و نمیتونم منبعشو پیدا کنم. قربان، اختلاسای کوچیک قبلا هم بوده، اما اینو که دیدم دیگه خیلی تعجب کردم. در ضمن میخواستن منم درگیر این قضایا کنن. البته هنوز بهشون جواب ندادم، به خاطر همین بهم شک نمیکنن. منم اومدم بهتون خبر بدم که خودتون شرایطو سر و سامون بدین. باشه، یه درخواست به اسم من علیه حسابدار بنویس و یه درخواست دیگه هم برای بازرسی. این شخص باید هرچه زودتر دستگیر بشه. میتونم یه چیزی بگم؟ بگو. هر مشکل خانوادگی که دارین سعی کنین زودتر حلش کنین قربان، وگرنه بقیه میخوان اینجا ازتون سوء استفاده کنن و این اصلا براتون خوب نیست. دیگه اجازه نداری در مورد مشکلات خانوادگیم جلوم حرف بزنی. ببخشید. براشون دار. برو. زود باش. احمق. خب درسته پدر، اما آخه نگران آفاق نباش. برای کار کمکش میکنم و اگه خواست کمکش میکنم کار خودش رو شروع کنه، اما نمیخوام اون خیلی اینجا بمونه. باید حریم خصوصی داشته باشیم دیگه. و از اولم میخواستم تو و فهام جدا زندگی کنیم، اما میدونستم پدرش موافقت نمیکنه و حالا که همه رو بیرون کرده فرصت خوبی داری. به جدا شدن فکر کن. باشه، اما فعلا چیزی دربارش به فهام نگو. من شوهرتو خوب میشناسم. از این به بعدش با توی که چجوری موافقتش رو جلب کنی که از آفاق جدا بشه. خب عزیزم، من دیگه میرم. سلام دکتر عافیه. سلام زیبا، چطوری؟ خیلی خوبم، شما چطورید؟ خوبی؟ منم خوبم خدا رو شکر. از این طرفا؟ خب دکتر آیزا کجاست؟ دکتر آیزا امروز سر شلوغه. امروز یه مراسم برای بچه‌های با مشکل ذهنی داریم. امروز یه کارگاه ترتیب دادیم. بعضی از تاجرها هم قراره بیان. سلام قربان. سلام. تعریف شما رو زیاد شنیدم. انسان نیکوکاری هستید. ممنونم. مخصوصاً کاری که واسه حقوق زنان کردین هیچ وقت فراموش نمیشه. واقعاً از لطفتون ممنونیم. من با اتفاقایی که علیه زنان میافته مخالفم. خیلی لطف دارین قربان. ایشون وکیل زیبا احمد هستن، مسئول انجمن حقوق زنانه و توی دادگاه همیشه برای حقوق زنان مبارزه میکنه. از دیدنتون خوشحالم. خیلی ممنون. خب بذارین کارتمو بهتون بدم. این کارت منه، خدمتتون باشه. امیدوارم به زودی هم دیگر رو ملاقات کنیم. انشالله، حتما به امید خدا. خودم هم دوست دارم برای حقوق زنان کار کنم و هر جور شده کمکتون کنم. یه کثافت عوضی مثل تو چطور میتونه درباره حقوق زنان حرف بزنه؟ الناز، ایشون امروز مهمون افتخاری ما هستن. شاید با کسی اشتباهشون گرفته. شما این مرتیکه رو نمیشناسین. اون باید مجازات بشه. چیکار میکنین؟ اما ولکن از اینجا برو. ببریدش، این زن دیوونه است. اون باید مجازات بشه. ولکن. دیدین چی کار کرد؟ خیلی متاسفم. شما مهمون افتخاری ما هستین. باید براتون تیم امنیتی آماده میکردیم. مشکلی نیست، من خوبم. بفرمایید که مراسم رو از این طرف. بفرمایید. فقط یه سوال ازت دارم. چرا این کارو کردی؟ اون مهمون افتخاریمون بود. برای شما افتخاریه. برای من یه آدم ظالم و بیرحمه. چرا؟ اون چی کار کرده؟ مگه چه بلایی سرت آورده؟ زیبا، چرا سرش داد میزنی؟
با اینکه میدونی چه بلایی سرش اومده بازم باش این کارو میکنی؟ آره؟ یعنی چی چه بلایی سرم اومده؟ مگه من چمه؟ هیچی، به خاطر این میگم که بیشتر وقتا حالت خوب نیست واسه همین. ببین الناز، لطفاً اصلاً سعی نکن ازم حمایت کنی. همتون مثل همین، فقط میخواین مشهور شین و همه بشناسنتون. یکم همدردی میکنین و ازش پول در میارین، همین. اما من چطور میتونم؟ تنهاش بذار، خودش به زودی میفهمه. لطفاً درک کن. همراه من بیا بیرون، بیا. به چیزی فکر میکنی آفاق؟ نه هیچی، چیزی نیست. باورم نمیشه پدر داره اینجوری با همون دشمنی میکنه. مگه ما چی کارش کردیم؟ هیچ کس بهش ظلمی نکرده. ما که همگی ترکش کردیم و به حال خودش گذاشتیمش. چرا با همون این کارا رو میکنه؟ اون اینطوریه. حتی اگه نخوایم باهاش بجنگیم، برای آرامش از ذهنش به همون حمله میکنه و ضربه میزنه. خیلی خوب، ما میتونیم ازش انتقام بگیریم. الین جان، تو که خودت میدونی مادر نمیذاره همچین کاری کنی. پس باید چی کار کنی؟ یه پیشنهادی دارم آفاق. من توی شرکت پدر الین کار میکنم به عنوان مدیر عامل. اون بهم حقوق نسبتا خوبی میده. یه کاری هم برای تو داره به عنوان مدیر داخلی. خب حقوقش حدود سلاکی میشه. نفهم، نیازی نیست، ممنونم. آفاق اونجا جای امنیه. حداقل چیزی که داره آدمای پدر اونجا کار نمیکنن. نمیتونه از اونجا اخراجت کنه. نفهم، نه. دارم برای کار با یه نفر حرف میزنم. نگران من نباشی، انشالله جور میشه. آفاق تو الان فقط داری حرفشو میزنی، اما ما راجع به تو تصمیم قطعی گرفتیم. این خیلی بهتره که ما یه جا و توی یه شرکت کار کنیم. من وقتی تو کنارم باشی میتونم از تجربیات تو هم استفاده کنم. فهم جان، لطفاً بحث نکن. من نمیتونم این کارو بکنم. آخه چرا برادر من؟ حتما یه دلیلی داره دیگه. آره دلیل داره. نمیخوام وبال کسی باشم. هر کاری لازم باشه خودم انجامش میدم. من عزت نفس دارم فهم. داداش ببخشید، واقعا متاسفم. لطفاً سعی کن درک کنی. الن، به پدرت بگو که ما به زودی از اینجا میریم. خیلی اینجا نمیمونیم. اگرم نگران حریم خصوصیتونید، سعی میکنیم تا وقتی اینجا هستیم اذیتتون نکنیم. الن، پدرت چیزی به آفاق گفته؟ نمیدونم. فکر نمی کنم چیزی گفته باشه. مامان، قضیه جهیزیه رو راست گفتی؟ اونا واقعا جهیزیه نخواستن؟ نه نخواستن. خدا میکنم که بری خونشون و بعد اونا براتون یه خونه جدا بخرن. میتونی از زن اولش استفاده کنی. چی شده مامان؟ نکنه طرف دختری؟ من تو همون خونه میمونم. اگه طرف دختره باشیم و برامون خونه بخرم بده ها؟ مگه من به جز تو دختر دیگه ای دارم؟ میخوام بندازم تو آتیش؟ مامان، تو چرا انقدر نگرانی؟ صبر کن بذار وارد اون خونه بشم. حالا خواهی دید. اتفاقا همونی میشه که میخوای چی کار کنی؟ نکنه یه چوب جادویی داری که ازش استفاده کنی و هر چی میخوای انجام بدی؟ خب تو از کجا میدونی؟ شاید واقعا یه چوب جادویی دارم. بشین و تماشا کن دخترت چی کار میکنه. گوش کن، اصلا از این حرفات خوشم نمیاد.
اول فکر کن، بعد هر کاری خواستی بکنی بکن. هرچی یاد گرفتم از تو یاد گرفتم. دست پرورده خودتم. کار زن اولش ساخته است. خیالت راحت. جوری از خونه پرتش کنم بیرون که خودشم نفهمه چی شد. اینقدر منو با حرفات نترسون. ببین، قبل از اینکه هر کاری کنی با من مشورت کن. فهمیدی؟ چی شده مامان؟ من که دیگه بچه نیستم. در ضمن اول فکر میکنم بعد کارمو انجام میدم. من بالا و پایین دنیا رو خیلی خوب میشناسم. بده من اونا رو. سلام علیکم مادر. علیک سلام. بشین. ببین مینا، هر اتفاقی که افتاده و هر اتفاقی هم که بیفته بازم تو باید سرنوشت تو بپذیری. چرا خودتو عذاب میدی؟ مادر جان، من هر اتفاقی تا حالا افتاده رو قبول کردم و هر اتفاقی از این به بعد بیفتم سعی میکنم قبول کنم، ولی نمیدونم چطوری باید تحملش کنم. ای کاش اون روز نمیخواستی بری خونه پدرت. سلمان خیلی خواست جلوتو بگیره. من و سلمان خیلی خوشحال بودیم که سلمان به عروسی که میخواست رسیده و قراره به زودی پدر بشه. اما خب گریه نکن مینا. هر کسی یه قسمتی داره، باید بپذیریم. اومدم بهت بگم که پس فردا عروسیه. عروسی توی خونه است. مهمونم زیاد داریم. اگه بخوای میتونی بری خونه برادرت. اینطوری بهتره. اینطوری کمترم اذیت میشی. نه مادر، نمیرم اونجا که دوباره با خودم براتون بدشگونی بیارم. اونا هم دیگه خونه ای ندارن. من هم اینجا میمونم. باشه، هر جور که خودت میخوای. اما خوب گوش کن ببین چی میگم. باید روز ازدواج توی اتاقت بمونی. حق نداری از اتاقت بیای بیرون. حرفمو متوجه شدی؟ همه این بدبختی ها رو پدرت به وجود آورد و به خاک سیاه نشوندمون. به خاطر اون هممون داریم عذاب میکشیم. هممون باید تحمل کنیم. بیشتر از همم تو مینا. دیگه باید برم خرید کنم. کلی کار دارم. الو؟ قربان، من زیبا هستم. توی بیمارستان همدیگر رو دیدیم. بله، یادمه. چرا تماس گرفتین؟ راستش به خاطر اتفاقی که امروز توی بیمارستان افتاد خیلی شرمندم قربان. واقعا متاسفم. مشکلی نیست. اگه از رفتارای بیمارای روانی عصبانی بشیم، پس کی به اونا آرامش بده؟ شما خیلی لطف دارین. واقعا درکتون بالاست. این روزا افراد کمی مثل شما پیدا میشه. افراد زیادی مثل من هستن، اما افرادی که مثل شما کمه. کسایی که فکر میکنن وظیفه‌شون
خدمت به روانیاست. نه قربان، من فقط سعی میکنم که یه قدمی برای این آدمو بردارم. فکر کنم لازم باشه شما رو ببینم. توی خونه میاد دیدنم یا شرکت؟ البته قربان، هر جا شما صلاح بدونین و از دیدنتون خوشحال میشم. خیلی ممنونم. خدا نگهدار. باید کجا بری؟ خب امروز الناز آشوب درست کرد. یه کاراگاه از طرف انجمن توی بیمارستان بود. اونجا به مهمون ویژمون حمله کرد. خدا که من. بعدش چی؟ بعدش خدا رو شکر اون مرد آدم خیلی خوبی بود. باهاش حرف زدم. ناراحت نشده بود و ازم خواست که به دیدنش برم. میخواد داستان الناز رو براش تعریف کنی نه؟ نه، اون مرد مهربونی بود. اما نمیدونم، نگرانم که چرا الناز همچین رفتاری رو نشون داد. ولش کن بیخیال. گوش کن، یکم خستم، میشه برام یه چای بیاری؟ آره بیا داخل. ناراحت نباش عزیزم. فهام برادرته. اون خودش مسئول زندگیشه. عزیزم تو نمیتونی جلوی کار کردنش تو شرکت پدرزنش رو بگیری. تو میتونی بگی اونجا کار نمیکنم، اما نمیتونی فهامو مجبور کنی اونجا کار نکنه. اما هزینه هامون چی میشه؟ یه فکری کردم. چی؟ یه شرکتی هست که میخوام برم اونجا کار کنم. امیدوارم خدا کمکم کنه. عذر میخوام قربان. چی شده؟ قربان، آقا آفاق اومدن اینجا. برای چی اومده؟ برای مدیر داخلی تقاضای کار داده. جالبه. باشه، باهاش مصاحبه میکنم. بگو بیاد. چشم. چطور فکر کردی برای این کار مناسب هستی؟ من 7 سال سابقه کار دارم. آخرین کارت کجا بود؟ میتونین ببینین. توی رزومم همه رو نوشتم. با چرا رهاش کردی؟ پدرم مجبورشون کرد که اخراجم کنن. که اینطور؟ این یعنی پدرت توی این کار خیلی ارتباطات داره. و اون وقت اگه پدرت با ارتباطاتش اینجا هم نفوذ داشته باشه چی کار میکنی؟ خب شما میتونین از پسش بر بیاین. تقاضات چیه؟ 5 لاک روپیه به عنوان پیش پرداخت. 2 لاک حقوقته. شرکت ما سیاست پیش پرداخت حقوق نداره. اگه راضی هستی میتونم قرارداد آماده کنم. آره راضیم. خوبه، میتونی بری. لذت میبرم. این ویدیو رو لایک کنید، کانالمون رو سابسکرایب کنید تا از سریال های جدیدمون هم آگاه باشید.